Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallahu wallahu akbar. روی لبها نور و قدر و کوثر و طاها، ذکر نورانی عاشقها، تسبیحات حضرت زهرا. الله اکبر این همه جلال، الله اکبر این همه شکوه. روی لبها نور و قدر و کوثر و طاها، ذکر نورانی عاشقها، تسبیحات حضرت زهرا. الله اکبر این همه جلال، الله اکبر این همه شکوه. الله اکبر در راه علی. فاطمه ایستاده مثل یک کوه، میدونم که راز شهادت این اشکا، رنگ خدا میبینم حرفا، تسبیحات حضرت زهرا. الحمدلله که نوکرتم، الحمدلله که مادرمی، الحمدلله از بچگی ها مادر سایری روی سرمی. صلی الله علیک فاطمه، صلی الله علیک فاطمه، صلی الله علیک فاطمه. از قصه ها چشم عاشقا شده دریا، روزه بعد نماز ما تسبیحات حضرت زهرا. سبحان الله باغ بهشت و دوست، سبحان الله لحظه غروب، سبحان الله پیش چشم علی. آیای کوثر شده کبود، صلی الله علیک فاطمه، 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 فاطمه. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحیم. سبحان الله. माशाल्लाह जी माशाल्लाह, बहुत खूब, बहुत अच्छा पढ़ा है। सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह